اساتیدی که روی قاتلای زنجیره‌ای تحقیق و بررسی انجام میدن، هر قاتل رو بر اساس روش خاص قتل‌هاشون طبقه بندی میکنن. در مورد دامر اون رو محور شهوت میدونستن، اما با روش‌های بسیار سازماندهی شده. روش‌هایی که باعث میشد دامر گیر نیفته. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آپلود شدن پرونده های بعدی زودتر از همه مطلع شید. این پارت 4 و آخرین بخش از قتل‌های زنجیره‌ای جفری دامر هست. اگر که پارت 1 و 2 و 3 رو ندیدید، از زیر همین ویدیو میتونید ابتدا اون پارت ها رو تماشا کنید و بعد بیاید سراغ این پارت. توی اینترو گفتیم افرادی که اساتید هستن، محقق هستن، بر روی قتل‌های زنجیره‌ای تحقیق و بررسی انجام میدن، هر قاتل رو بر اساس نوع روش قتلش، روش‌های خاصی که قاتل‌های زنجیره‌ای رو از هم جدا میکنه طبقه بندی میکنن و در مورد دامر اون رو محور شهوت میدونستن. خب حالا این یعنی چی؟ بیایید تا بیشتر براتون توضیح بدم. روش خاص دامر چی بود؟ روشی که کلاً پرونده اون رو از خیلی از قاتل‌های زنجیره‌ای جدا میکنه، متمایز میکنه. دامر به تنهایی کار میکرد. به هیچ کس در مورد رفتار و اعمال خودش چیزی نمیگفت و همیشه از یک الگوی آزمایش شده، الگویی که قبلا تستش کرده بود و جواب گرفته بود، پیروی میکرد. در ابتدا قتل‌های دامر بسیار سازمان یافته بود. اما این قتل‌های سازمان یافته دامر فقط تا زمانی کمکش میکرد، به کار میومد که بتونه همچنان با نظم همه چیز رو ببره جلو. وقتی که نظمش رو از دست داد، همه چیز توی زندگیش به هم ریخت. در خط زمانی که ما هستیم، دامر برای جدا کردن فانتزی از واقعیت مشکل داشت و بدتر از اون نوشیدن مشروب از کنترلش خارج شده بود. اعتیاد خیلی شدیدی به مشروب پیدا کرده بود و دیگه وقت و بی وقت مست بود. دامر حتی آخرین قتل‌هاشو نمیتونه خیلی خوب به خاطر بیاره، به خاطر اینکه هنگام انجام قتل‌ها واقعا بیش از حد مست بود. با وجود اعتیاد شدیدش به الکل و شرایطی که این اعتیادش ممکن بود خیلی وقتها به وجود بیاره، مثلا شرایط کلاً از کنترلش خارج شه، اما همچنان دامر میرفت به جاهای مختلف و قربانیان احتمالی رو جذب خودش میکرد. توی غروب 24 جولای 91 جفری دامر مثل 10 بار دیگه سعی میکنه که یک مرد رو بکشه، تلاش میکنه که جون یک نفر رو بگیره، اما داستان این قربانی با بقیه فرق داره. همه چیز مثل چند بار قبل شروع شد. دامر شروع میکنه شدیداً مشروب خوردن، در طول روز توی شهر قدم میزد تا اینکه به مرکز شهر میرسه و چشمش میخوره به یک پیتزا فروشی. میره واسه خودش پیتزا میخره، پیتزا و آبجو میخوره و بعدش توی همون پیتزا فروشی متوجه 3 مرد سیاه پوست میشه. یکی از این مردها که از همه بیشتر جفری جذب شده بود، به نظرش جذابیت خاصی داشت، اسمش تریسی ادواردز بود. تریسی 31 ساله بود. برعکس جفری دامر، تریسی دگر جنسگرا بود، هم جنسگرا نبود و آدمخوار میلواکی میره سراغ تریسی، دعوتش میکنه که بیا با آپارتمان من یه مهمونی گرفتم و اتفاقا میخوام عکاسی برهنه‌ام انجام بدم از بعضیا. خب تو هم بیا، از تو هم انجام میدم، بهت پولم میدم. گفتیم تریسی با 2 از دوستاش بود دیگه.
جفری همشون رو دعوت میکنه به آپارتمانش، اما به اون دوتا دوست تریسی آدرس اشتباه میده و فقط به تریسی آدرس درست میده. تریسی خیلی علاقه‌ای به عکاسی نداشت، ولی خب میگه باشه حالا میرم دیگه، من که بیکارم، برم تو آپارتمان این آدم و یه نوشیدنی بخوریم، حالا میگه مهمونی هم هست، ببینیم داستان چیه. تریسی و جفری با هم به سمت آپارتمانش میرن و تریسی اصلا از این قاتل سریالی بدنام نترسیده بود، چون رفتار جفری بسیار دوستانه بود، خوش صحبت بود، خوش بیان بود و تریسی هیچ حس بدی نسبت به جفری پیدا نکرده بود. یه نکته‌ای هم من در رابطه با مدام مشروب خوردن جفری و همیشه مست بودنش بهتون بگم. دقت کنید، ما همش داریم میگیم جفری مست بوده، جفری مشروب دستش بوده. خب پس این آدمی که دائم الخمره، همش مسته، چطوری میتونه خیلی راحت با آدم ها ارتباط برقرار کنه؟ جفری یه چیز رو یاد گرفته توی این چندین و چند سالی که داره زیاد از حد الکل میخوره. اونم اینه که در اوج مستی بتونه متانت رفتارش رو نگه داره، بتونه نشون بده که من هوشیارم، من حالم خوبه، من عصبانی نیستم، خشمگین نیستم و یه کوچولویی حالا مستم. یعنی هر کسی که جفری رو میدید میفهمید که این آدم مسته، اما بدمست نبود. برخلاف خیلی از آدم‌هایی که شاید مشروب بخورن خیلی اگریسیو شن، خیلی عصبانی شن، خشمگین شن، بی‌ادبی کنن، جفری برعکس این چیزا رفتار میکرد و یه جوری بود که اگرم آدم‌های اطرافش متوجه می‌شدن جفری مسته، یه مستی خوبی داشت و باعث ناراحتی و معذب شدنشون نمی‌شد. میدونست که اگر بخواد خیلی سیاه مست جلوی بقیه ظاهر شه، طبیعتاً کمتر مردی میاد سراغش، کمتر مردی بهش اعتماد میکنه و باهاش به آپارتمانش میاد. برای همین یاد گرفته بود که چطوری سیاه مست بودنش رو به طور کاملاً حرفه‌ای قایم کنه، پنهان کنه. تریسی قبلا تجربه جلوی دوربین عکاسی وایسادن و عکس برهنه گرفتن رو یک بار داشت، اما عکاسش یک خانومی بود و تا به حال برای یک عکاس مرد ژست برهنه نگرفته بود و خب به یک مقدار سر این موضوع احساس نگرانی میکرد، یکم نروس بود. اما از اون طرف رفتار جفری آرومش میکرد. همونطوری که گفتم جفری خیلی با متانت رفتار میکرد و حتی مدل رفتارش جوری بود که تریسی اصلا با خودش فکر نمیکرد اوکی جفری یک شخص همجنسگراه و فکر میکرد که جفری هم مثل خودش دگرجنسگراه. به محض اینکه وارد آپارتمان شدن، جفری گیر داد به تریسی که لباساتو درار، میخوایم عکس بگیریم و این گیر دادنش یه ذره سپیچ بود، یه ذره بیش از حد بود. خب تریسی یه ذره معذب شد، گفتش که من الان نمیخوام لباسامو در بیارم، بذار برسیم. و دامر بهش گفت میخوای عکس بگیری یا نه؟ تریسی گفت نمیدونم، مطمئن نیستم، بهت که گفتم خیلی تجربه عکاسی برهنه برای یه عکاس مرد رو ندارم، دارم فکرامو میکنم. دامر بهش گفت اوکی، بذار بهت آبجو بدم، بیا یه آبجو بخوریم با هم دیگه، شاید ذره آروم شیم. خب ما اول پرونده چی گفتیم؟ گفتیم دامر نظمش رو از دست داده. اون الگو، اون خطی که همیشه باید پیروی میکرد، میرفت جلو تا گیر نیافته رو داره کم کم فراموش میکنه. همه چیش بی نظم شده، عجله‌ای شده و این شامل حال تمام رفتارهای ریزش میشه که منجر میشه خطا و اشتباه براش پیش بیاد. یعنی چی؟ یه آبجو باز میکنه و یه سری قرص پودر میکنه میریزه توی این آبجویی که تو لیوان ریخته بود واسه تریسی، اما از اونجایی که میزان این قرص ها خیلی بیش از حد بود، بیش از حد اینا رو پودر کرده بود و خیلی هم خوردشون نکرده بود، اینا رو میریزه توی اون آبجوه، زیاد از حد کف میکنه، یه شکل خیلی بدی میگیره. حالتی بود که مثلا هر کس این لیوان آبجو رو میدید میفهمید که یه چیزی توش ریخته شده. به علاوه این که چون میزان زیادی قرص استفاده کرده بود، اصلا طعم آبجو هم تغییر کرده بود. خب این اولین اشتباهش. آبجو رو میاره میده به تریسی. تریسی ذره نگاه میکنه، میگه که اینا چیه تو این آبجو ریختی؟ چرا روش انقدر حالت یه جوریه، یه کفی داره، کف آبجو این شکلی نیست. و جفری خیلی اهمیت نمیده، میگه نمیدونم، حتما سری ریختم اینطوری کف کرده، بخور.
یه قلپی میخوره تریسی و میبینه چقدر بدمزه است آبجو، این طعمو نمیده و بقیهشو دیگه نمیخوره. خب این از نوشیدنی که باید میخورد بیهوش میشد و نمیخوردش. چند دقیقه گذشته تریسی همچنان توی آپارتمان جفریه و هر چقدر بیشتر داره زمان توی آپارتمان جفری میگذرونه بیشتر و بیشتر احساس میکنه که یه چیزی توی این آپارتمان درست نیست. متوجه شد که رفتار دامر مضطربه، انگار عجله داره، انگار که یه چیزی سر جاش نیست و همین رفتار دامر اون رو هم مضطرب‌تر میکرد. بیشتر شک میکنه و میگه بذار اطراف آپارتمان جفری رو یه نگاهی بندازم. بلند میشه میره بقیه جاهای خونه جفری رو نگاه کردن و هر چیزی که میدید متوجه میشد که یه سری چیزا با هم جور در نمیاد. اولین چیز که خیلی داشت uncomfortableش میکرد این بودش که بوی خیلی بدی توی خونه جفری میومد. بعد اینکه خونش خیلی به هم ریخته بود و یه سری چاقو میدید که چاقوها خیلی خونیه، یه گوشه تو آشپزخونه‌اش افتاده. میتونست با خودش این فکر رو بکنه که خب والا شاید گوشتی چیزی خورد کرده، ولی خب وجهه خوبی هم نداشت دیگه. یه سری جعبه خالی دید، ظرف خالی دید، ظرف‌های اسید بود که یه گوشه توی خونش افتاده و روی هم انباشته شدن. خب این ظرف‌های خالی اسید هم باز عجیب بود. از دامر میپرسه تازه نقل مکان کردی؟ میگه که نه، من خیلی وقت توی این آپارتمان زندگی میکنم. خب اینم باز یه چیز عجیبه دیگه. وضعیت خونه دامر خیلی به هم ریخته بود. حالتی بود که انگار یه نفر یا این خونه رو خیلی وقت تمیز نکرده یا اینکه تازه نقل مکان کرده و هنوز اسباب و اساسیه‌اش رو خیلی جابجا نکرده. همینطوری که تریسی داشت دور تا دور خونه جفری راه میرفت و همه چیز رو بررسی میکرد و یه نگاه بدی داشت، شک زیادی توی دلش داشت و به این فکر میکرد که من هرچی زودتر از آپارتمان این آدم خارج شم. جفری هم متوجه این موضوع میشه، احساس میکنه که نکنه تریسی بخواد خونه منو ترک کنه. تریسی وایساده بود دم آکواریوم دامر، داشت به ماهیاش نگاه میکرد. اون شیشه آکواریومش هم خیلی کثیف بود، حالتی بود که انگار چندین و چند هفته است یا چند ماه اصلا تمیز نکرده محیط آکواریوم و ماهیاشو. همون موقع جفری یه دستبند میزنه به دست تریسی. تریسی یهو بر میگرده و یه جوری میشه که جفری نمیتونه اون یکی بخش دستبند رو به اون یکی دست تریسی بزنه و کامل دستاشو قفل کنه. اما خب یه دست تریسی الان دستبند بهش آویزون بود. میگه what the fuck من چیکار داری میکنی، چه غلطی داری میکنی؟ و جفری سعی میکنه با شوخی جمع جورش کنه. میگه میخوام یه ترفندی بهت نشون بدم. میگه ترفند نمیخوام، گم شو، چه غلطی میکنی؟ من اصلا دیگه میخوام از این آپارتمان برم بیرون و با هم درگیر میشن. خب جفری قد و هیکلش، قدش که بلند، زورش هم زیاده، اما خود تریسی هم مرد قد بلند و هیکلیه. برای همین احتمال اینکه اگر جفری باش درگیری به صورت فیزیکی درگیر میشد و تریسی جفری رو زمین بزنه خیلی زیاد بود. اما متاسفانه تریسی موفق نمیشه، به خاطر اینکه دامر همون موقع یکی از همون چاقوهایی که روی کابینت آشپزخونش بود و بر میداره و میگیره جلو صورت تریسی. خب الان تریسی دیگه نمیتونه مقاومت به خرج بده چون یه چاقوی خیلی گنده جلوی روشه. تریسی اینجا خیلی ترسیده بود. به جفری میگه خواهش میکنم بذار برم، میخوای چی کار کنی با من؟ و جفری بهش میگه کاری نمیخوام بکنم، بیا بریم تو اتاق و یه فیلم با هم ببینیم، همون فیلم جنگیر که دهن ما رو سرویس کرده انقدر جنگیر دیده. بریم با هم فیلم جنگیر رو ببینیم و بعد من میذارم تو بری. تریسی چاره ای نداشت. خب جفری مسلح بود، چاقو دستش بود. با ترس و لرز وارد اتاق خواب جفری میشن. میبینه که اتاق جفری هم خیلی بوی بدی میاد، خیلی به هم ریخته. متوجه میشه که تخت جفری یه قسمت خیلی زیادی روش لکه خون وجود داره. خب اینا همه نشونه های خیلی بدی بود و واقعا تریسی وحشت کرده بود اما نمیتونست کاری کنه. با اکراه میشینه روی تخت، یه مقدار با هم فیلم جنگی رو میبینن. یک بار تلاش میکنه فرار کنه، جفری باز چاقو رو میگیره جلوش، سریع عذرخواهی میکنه، میگه ببخشید شوخی کردم، قصد بدی نداشتم، راه فرار نداشت. و همون موقع جفری سرشو میذاره رو قفس سینه تریسی، شروع میکنه به گوش دادن صدای قلبش.
تریسی ترسیده، قلبش داره تون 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 میزنه، تپش قلب داره و جفری گوشیشو گذاشته رو سینه این آدم، داره ضربان قلبشو گوش میکنه و بعد از چند ثانیه حرف خیلی ترسناکی به تریسی میزنه. میگه که چقدر صدای قلبت قشنگه، امشب میخوام قلبت رو بخورم. تریسی خیلی وحشت میکنه و یه آن انگار حس زنده موندن، حس جنگیدن برای بقا اومد سراغش و محکم جفری رو پرت کرد اون برو تلاش میکنه که فرار کنه. موفق میشه قفلای در خونه جفری رو باز کنه و از خونه جفری فرار میکنه با بالاتنه برهنه، در حالی که فقط یک شلوار پاش بود. توی خیابون آخر شبی شروع میکنه به دویدن. دقیقاً صحنه‌ای پیش اومد مثل چند ماه قبل که یکی دیگه از قربانی‌هاش فرار کرده بود. در حالی که یه دستبند به دستش آویزونه و پا به رهن است و فقط یک شلوار پاشه، توی خیابون شروع میکنه دویدن. میدوه انتهای یک خیابونی یه ماشین پلیسی میبینه و اون ماشین پلیس چراغاش رو روشن میکنه، نور میندازن روی این آدم. اولش حالتی بود که انگار مثلا خود تریسی یک خلافی کرده، اما بعد چون یه دستبند به دستش آویزون بود ذره وجهش بد بود. تریسی شروع میکنه با شاک و ترس و حال بعد به این پلیسا میگه که خواهش میکنم، یه دیوونه‌ای میخواست منو بکشه و در نهایت پلیس ها دنبال تریسی را میافتن، میرن به این آپارتمانی که تریسی داشت ازش صحبت میکرد. پلیس ها تا قبل از اینکه برسن با آپارتمان جفری فکر میکردن که دارن وقت خودشون رو تلف میکنن. فکر میکردن 2 مردی که دو حالت دوست پسر هستن با هم، یه درگیری بینشون پیش اومده و اصلا دارن دخالت بی خود و بی جا میکنن. ولی خب تریسی خیلی وحشت کرده بود و گیر داده بود که باید بیاید آپارتمان این آدم رو ببینید، این آدم مطمئنم که قاتله. وقتی وارد ساختمونی که جفری زندگی میکنه شدن، همچنان این 2 افسر پلیس معتقد بودن که هیچ چیز بدی راجع به این موضوع وجود نداره، همه چیز اوکیه و تریسی داره موضوع رو بزرگ میکنه. به هر حال با اکراه رفتن در خونه جفری، در خونه‌ش رو زدن. جفری با همون جذابیت همیشگی که داشت تلاش میکنه که پلیس ها رو متقاعد کنه که هیچ مشکلی وجود نداره، تریسی دوست پسر منه و ما با هم سر یه سری مسائل بحثمون شده، واسه همین داره اینجوری رفتار میکنه. از اون جایی که پلیس ها هیچ حکمی نداشتن، خب نمیتونستن به زور وارد خونش شن. به جفری میگن میتونیم بریم تو رو یه نگاهی بندازیم. خب جفری میتونست بگه نه نمیتونید بیاید، اما از اونجایی که گفتیم جفری آیکیوی خیلی بالایی نداره و اینکه خب از یه جهت دیگه هم، از یک زاویه دیدی هم شاید نمیخواست با پلیس ها درگیر بشه و پلیس ها رو حساس کنه روی خودش که برن حالا با حکم برگردن، میگه که یه ذره مکس میکنه، میگه آره میتونید بیاید داخل خونه. در رو باز میکنه به روی پلیسا وارد خونه میشن. خیلی بوی بدی میومد، بهش میگن این بوی گند چیه توی خونت، خیلی بوی بدی داره میاد. همون داستان همیشگی رو میگه که پدر و مادرم برام گوشت فرستادن، گوشت خوک بوده، یادم رفتش که تیکه تیکش کنم و مثلا گوشتی که فاسد شده بوده، حالا این بو واسه همین توی خونه من راه افتاده. همینطوری که داشتن خونه جفری رو میگشتن و وضعیت خونش خب کلا عجیب غریب بود به خاطر بوی بد و به هم ریختگی و اینا، اما چیز خیلی مشکوکی هم، چیزی که بشه به خاطرش جفری رو بازداشت کرد، ندیده بودن. یکی از افسرهای پلیس توی اتاق جفری داشت این ور اون ور رو نگاه میکرد و آخر این بودش که دیگه میخواست بیاد بیرون تشکر کنه از جفری بابت همکاریش و بیاد بیرون، چشمش میخوره به یه سری عکس که روی یکی از میزا همجوری ریخته شده بود. اولش فکر میکنه که این عکس‌ها از یه سری مثلا مجله ترسناک و ایناست. بعد این عکس‌ها رو بر میداره، با دقت بیشتری بهشون نگاه میکنه و متوجه میشه این عکس‌ها واقعیه، با دوربین گرفته شده و عکس اجساد مختلفه که این آدم توی خونش داره. پلیس یه عالمه عکس از اجساد مختلف و توی اتاق خواب جفری دامر پیدا میکنه. اولش نمیتونست باور کنه این عکسایی که داره میبینه واقعی‌ان. خب مثلا شما تصور کنید عکس
یه مردی بود که سر نداشت، عکس یک جسدی بود که داخل شکمش بریده شده بود و حالا کلاً اجساد توی شرایط خیلی خیلی بدتر. اول فکر کردن یه حالت شوخی بیمارگونه است، اما هر چقدر این عکس‌ها رو بیشتر و بیشتر ورق می‌زدن، هی عکسای بعدی رو نگاه می‌کردن، می‌دیدن به همون اندازه‌ای که این تصاویر واقعاً آزاردهنده است، واقعاً افتضاحه، خیلی هم واقعیه. یکی از عکس‌ها که این عکس هم اتفاقاً خیلی توی اینترنت پخش شده، یک بدنی رو نشون میداد که به سمت بالا قوس داده شده، اما سر این بدن تا زیر باسن و رو به زمین رفته. اون 2 افسر پلیس متوجه شدن که به یک پرونده خیلی بزرگ، به یک شخص بسیار مشکوک برخورد کردن. خب دامر اول سعی میکنه این عکس‌ها رو توجیه کنه، اما نتیجه نداشت. بهش دستور میدن که باید بخوابه روی زمین، تلاش میکنه که فرار کنه، اما 2 پلیسا میتونن بگیرنش، میندازنش روی زمین، نمیتونه مبارزه کنه، از پشت بهش دستبند میزنن و تمام مدت جفری یه چیز رو زیر لب تکرار میکرد. خیلی آروم میگفت برای کارایی که کردم باید بمیرم. درخواست پشتیبانی دادن، پلیسای دیگه اومدن توی آپارتمان جفری، شروع کردن به جستجو و خب نیازی نیست بهتون بگم دیگه، تمام کاراگاه‌ها و افسرهایی که اومده بودن، حتی کاراگاه‌ها و افسرهای بسیار فوق حرفه‌ای، افرادی که تجربه سالها کار کردن روی پرونده‌های جنایی رو داشتن، از چیزایی که داشتن توی خونه جفری پیدا می‌کردن وحشت کرده بودن. مأمورا در یخچال رو باز کردن و سر انسان داخل یخچال پیدا کردن، یک سری که با چشمهای باز خیره شده بود بهشون. توی جستجوها و سرچ‌های بیشتر توی یخچال جفری متوجه شدن که 2 قلب انسان، یه عضله کامل بازو، یه عضله نیمه خورده شده، بخشی از نیمتنه بدن یک آدم و سایر اعضای بدنی که نصف نیمه خورده شده بودن و همینطور یه سینی پر از خون که زیر همه اینا بود توی یخچالش پیدا کردن. به جز این اعضای بدنی که جفری دامر ازشون تغذیه میکرد و یه مشت مشروب، چیز دیگه‌ای توی یخچال جفری پیدا نکرد. در واقع توی یخچال جفری جای چیز دیگه هم نبود. یخچالش پر بود از اجزای بدن و چند تا دونه هم مشروب. این چند ماه اخیر اینقدر جفری کمبود جا داشت توی یخچالش که تمام مدت یا فست فود می‌خرید یا مشروب می‌خورد و یا از همون اعضای بدن قربانی‌هاش تغذیه می‌کرد. تو نقاط مختلف خونه 7 جمجمه انسان پیدا کردن. این جمجمه‌ها صیقل داده شده بود، بسیار ترتمیز بود و اونطوری نبودش که جفری یه جا قایمشون کرده باشه. حالت دکور انگار توی اقصی نقاط آپارتمانش گذاشته بود. اون گالون خیلی بزرگ که پر از اسید بود رو توی اتاق خوابش پیدا کردن. گالون پر از اسیدی که جفری برای دور انداختن اعضای بدن قربانی ها ازش استفاده می کرد. قسمت هایی از بدنشون رو که دیگه به دردش نمی خورد. چیزی نمیگذره که جلوی در خونه جفری دامر پر میشه از 10 دوربین خبری و خبرنگارهای متفاوت. بعداً میفهمن توی اون گالون بزرگه که پر اسید بود 3 نیمتنه تیکه تیکه شده وجود داشته که جفری انداخته بوده به امید اینکه بعد از چند روز اینا توی اسید حل شه. آپارتمان جفری اصلا شبیه کرایم سین نبود. شبیه صحنه‌های جنایتی که تا اون روز همونطوری که بهتون گفتم خیلی از کاراگاه‌های حرفه‌ای تو عمرشون دیده بودن نبود. شبیه یک موزه وحشت بود. پیدا کردن جمجمه‌های مختلف انسان‌ها، اعضای بدنشون توی یخچال جفری دامر، پیدا کردن تکه‌های بدن توی یک گالونی پر از اسید، شبیه یه موزه‌ای بود که انگار مربوط به قبیله‌های آدمخواره. یه جایی توی یه بخش خیلی دور افتاده، نه توی یک شهر متمدن مثل میلواکی. دقیقه به دقیقه اخبار کشف‌های پلیس توی آپارتمان جفری داشت بیشتر درس پیدا می‌کرد به بیرون
و مردم شهر به ویژه افرادی که توی اون ساختمون زندگی میکردن واقعا وحشت زده بودن. دامر رو بلافاصله میبرن به پلیس استیشن، در جا میبرنش به اتاق بازجویی و اتهامات انقدر علیه جفری دامر زیاد بود که توی بهترین حالت باید کل عمرش رو توی زندان میگذروند. از شانس خوبش در ویسکانسین مجازات اعدام وجود نداشت و بدترین حکمی که میتونست بگیره حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط بود. 2 کارآگاهی که مسئول بازجویی از جفری بودن وقتی وارد اتاق بازجویی میشن با جفری شنیده بودن که یه سری چیزای عجیب تو خونه این آدم پیدا شده و خودشونو برای شنیدن حال حرفهای یه مقدار ناجور آماده کرده بودن، اما اصلاً آماده شنیدن تمام اعترافاتی که من هم توی این 4 پارت برای شما تعریف کردم نبودن. این 2 کارآگاه بسیار حرفه‌ای بودن، سابقه کاری بالایی داشتن، کیس‌های زیادی رو حل کرده بودن، کیس‌های زیادی رو دست گرفته بودن و تجربه کارشون بیشتر در رابطه با مثلا مسائل و قتل‌های خانوادگی و قتل‌هایی که بین باندهای مواد مخدر و اینا اتفاق میفته بود. هرگز با چنین قاتل زنجیره‌ای، با چنین قاتل پرکار و بیرحمی مثل جفری دامر روبرو نشده بودن و واقعا آمادگی شنیدن حرفهای جفری رو نداشتن. هر چقدر که بیشتر از صحبتهای جفری میگذشت حال این 2 کارآگاه بدتر میشد. جفری خودش میگه که من میخوام همه چیزو براتون تعریف کنم. این موضوع هم زیاد اتفاق افتاده که ما دیدیم بعد از دستگیری خیلی از قاتلای سریالی موافقت میکنن که به مقامات، به پلیس ها برای کمک به حل خیلی از پرونده های حل نشده شروع کنن صحبت کردن و همکاری کردن. یه آمارم بهتون بدم، میدونم براتون جالب اطلاعات راجع به قاتلای زنجیره‌ای. بر اساس آمار بیشتر قاتلای زنجیره‌ای با مقامات بعد از دستگیری همکاری کردن و اعتراف کردن، هرچند به دلایل شخصی بوده و نه به خاطر نگرانی یا مثلا عذاب وجدان از قتل‌هایی که انجام دادن، نه به خاطر اینکه حالا کمک حال خانواده قربانیان باشن، بیشتر به خاطر این بوده که حکم‌های کمتری بگیرن. اما خب بعضی از قاتل‌های سریالی هم بودن مثل تد باندی که تا زمان اعدامشون از موش و گربه بازی در آوردن با پلیس لذت می بردن. دامر جزو کدوم دسته بود؟ دامر هم از همون ابتدا به دلیل پشیمونی که داشت اعتراف کرده بود. بعدها به یکی از خبرنگارا میگه تنها کاری که من میتونستم بکنم کمک به پلیسا برای شناسایی همه قربانیا و اعترافات کامل بود. اعترافات و بازجویی و مصاحبه با جفری دامر چندین و چند روز طول کشید و به 16 قتل توی میلواکی و 1 قتل هم در اوهایو، قتل استیون، اولین کسی که به قتل رسوند توی سال 78 اگر تو پارتیک خاطرتون باشه، اعتراف کرد. اعترافاتش کامل بود، شامل تمام جزئیات بیمارگونه سکس با مرده ها و آدم خاریش بود. چیزایی که واقعا کاراگاه ها رو داشت شاک می کرد و همونطوری که گفتم آمادگی شنیدن هر چیزی رو داشتن الا این حرفا. در طول کل بازجویی هر چندین دقیقه، چند ساعت یه بار کاراگاه ها یه سوال رو هی از جفری می پرسیدن. اونم این که چه چیزی تو رو وادار کرد که چنین کارهای آزاردهنده‌ای بکنی؟ چه چیزی تو رو وادار میکرد که با اجساد قربانیا این کارا رو بکنی و حتی به جسدشون رحم نکنی؟ جواب دامر یه چیز بود. گفت این روش برای من یادآور ظاهر و زیبایی ظاهرشون بود، چیزی که من جذبشون شده بودم. من دلم میخواست اونا رو تا ابد برای خودم نگه دارم، اما خب هیچ راهی نبود که بتونم جسدشون رو همینجوری کنارم بذارم. حداقل کاری که میتونستم بکنم این بود که اسکلتاشون رو کنار خودم نگه دارم و یه وقتا مراسم‌های خاص واسه خودم با جمجمه ها و اسکلت های مختلف بدنشون درست کنم.
حالتی بود که به عنوان یک یاد بود ازشون استفاده می‌کردم. در رابطه با خوردن بدن قربانی‌هاش هم که همون حرفیو میزنه که تو پارت قبلی بهتون گفتم. به پلیسا میگه اینجوری میتونستم قربانیامو حس کنم که بخشی از وجود من شدن. با لیونل تماس میگیرن، لیونل میاد، بهش میگن بچت اینجوری قتل انجام داده و لیونل خیلی خوشخیال حالتی بود که ای پسر احمق، خب حالا کیو کشته؟ میگن کی نه، بگو کیا رو کشته. برای لیونل به صورت خلاصه همه چیز رو تعریف میکنن که به چه دلیلی جفری الان اومده توی پلیس استیشن و با چه اتهاماتی روبروه. و وقتی که از اتاق میرن بیرون، لیونل حالتی بود که خورد شده بود، کامل خورد شده بود. اما به هر حال قرار نبود که پسرش رو رها کنه و همچنان میخواست که بتونه حمایت بکنه، جفری رو حمایت خودش رو نشون بده. براش وکیل میگیره، با وکیل میشینن، با جفری صحبت میکنن، بهش میگن که باید ادعای جنون کنی. بهش توضیح میدم، میگم ببین این ایالتی که هستیم، شانسی که تو آوردی صندلی الکتریکی و اینجور چیزا نداره، اعدام نداره. و جفری این مدلی بودش که واقعا چقدر بد. خب شاید اگر راجب قتل‌های من به مثلا قاضی و اینا گفته بشه، به حالا مجلس جایی گفته بشه، به خاطر اینکه هیچکی توی این ایالت اینجوری قتل انجام نداده بود، اعدام بیارن، مجازات اعدام بیارن. یعنی ناراحت بود از اینکه مجازات اعدام وجود نداره. و پدر و وکیلش بهش میگن نه، ما اصلا پوینتمون یه چیز دیگه است، داریم میگیم تو این ایالت اعدام نداریم، تو اگر ادعای جنون بکنی نیازی نیستش که تا آخر عمرت توی زندان باشی، میبرنت به آسایشگاه روانی و این خیلی با اینکه تا آخر عمرت پشت میله های زندان بگذرونی فرق میکنه. و جفری یه ذره به پدر و وکیلش نگاه میکنه و میگه که آخه چرا من باید بگم ادعای جنون بکنم؟ چرا باید بگم جنون بهم دست داده؟ من که جنون بهم دست نداده، من کاملا آگاهانه این کارا رو کردم. اصلا موافق این ادعای جنون نبود، ولی بالاخره از سر ناچاری قبول میکنه، هرچند این ادعای جنونش هم رد میشه. برای بررسی های بهتر و بیشتر با یک روانشناس صحبت میکنه، روانشناسی که از سمت خود گاورمنت و دولت بود. بهش توضیح میده که من وقتی اندام داخلی و اعضای داخل بدن رو میبینم تحریک میشم و اونجا تازه میفهمه اسم این گرایشش چیه و بیاید که منم براتون از این گرایش بگم. به گرایشی که جفری داره اسپنچنوفیلیا میگن. این گرایش بسیار نادره، برای همین منم خیلی گشتم تا بتونم از منابع موثق پزشکی واسهتون اطلاعات جمع کنم راجبش و من اصلا نتونستم معادل فارسی براش پیدا کنم. یک توضیحی میدم. به یک نوع عشق عمیق، کشش جنسی، گرایش شدید جنسی نسبت به اندامهای داخلی میگن. این گرایش و شیفتگی و فتیش نادر ابعاد مختلفی داره و عموماً همه افرادی که درگیر این حالا به اصطلاح به نوعی گرایش هستن مجرم نمیشن. خیلی وقتها خیلی از افرادی که درگیر این گرایشن با دیدن مثلا حالا اجزای داخلی بعضی از حیوانات یا حتی فقط یه سری فیلم، اون حس کنجکاوی یا اون میل شدید جنسیشون از بین میره. اما بعضی وقتها هم توی برخی از کیس ها مثل جفری انقدر باید بابتش آدم بکشن که در آخرم این حسه بین نمیره بلکه دستگیر میشن. همونطوری که گفتم خیلی نادره، یعنی اکثر آدم ها با دیدن اجزای داخلی اندام انسان ها یا حیوان ها یا کلا موجودات زنده حالشون بد میشه، یا حالا حالشون هم بد نشه حس خاصی بهشون دست نمیده. اما این افراد که درگیر این موضوع هستن، درگیر این گرایش هستن، حالتی هستن که واقعا به برانگیختگی جنسی میرسن. دادستانی خیلی داشت تلاش میکرد که دادگاه‌های جفری رو بر اساس دادگاه یک شخص کاملا عاقل و نرمال ببرن جلو. توی صحبت‌هاش میگه که دامر انسان شرور و شاید حتی بیماری باشه، اما در نهایت عاقله و دچار جنون نشده. یک شخص بسیار خونسرده، یک قاتل خونسردیه که درست و نادرست رو از هم میتونست تشخیص بده.
یکی از نکات کلیدی این استدلالی که دادستانی داشت اشاره به موضوع الکل مصرف کردن جفری بود. میگه که جفری بیش از حد مشروب میخورد که روی ترسهاش غلبه کنه، که به خاطر این مستی زیاد مصرف الکل بهش جسارت بده و به خاطر مستی متوجه غیر اخلاقی بودن کارهاش نشه، بتونه قتلهاش رو راحت تر انجام بده. حتی توی دادگاه‌های اولش خیلی از کارشناسا این حرف رو زدن، این استدلال رو داشتن که دامر فقط موضوعش نکروفیلیا یا حالا هر اختلال روانی دیگه نبود، بلکه دامر به شدت از افراد سیاه پوست متنفر بود، به شدت از افراد همجنسگرا متنفر بود. اما خب من عقب‌تر بهتون در پارت قبلی هم گفتم این حرف رو نمیشه خیلی قبول کرد، چون دامر بر اساس نفرت قربانی‌هاش رو نمی‌کشت، بلکه به خاطر عشق خیلی زیاد، گرایش و میل جنسی خیلی زیاد به بدنشون، به رنگ پوستشون، اون حالت مثلا شید تیره‌ای که افراد رنگین پوست داشتن، به اندامهای داخلی بدنشون انقدر به این چیزا علاقه داشت، اینها رو زیبایی میدید و به قتل میرسوندشون که اینها رو کنار خودش نگه داره، سوای این که نیازهای جنسیش رو، بیمارگونه جنسیش رو بتونه برطرف کنه، بخشی از این اندام رو هم کنار خودش نگه داره، در حدی که رو آورده بود به خوردن قربانی‌هاش. چیزی که پرونده جفری دامر رو برای همه خیلی عجیب کرده بود شرایط زندگیش بود. جفری یک پسری بود از طبقه بسیار متوسط آمریکایی، یک آدمی بود که وقتی نگاهش میکردی، حالا چه ظاهری چه مثلا بک‌گراند خانوادگیش، واقعا یک پسر خیلی معمولی بود و الان تبدیل شده بود به یکی از بدترین قاتل‌های زنجیره‌ای جهان، برعکس خیلی از قاتلین زنجیره‌ای که شرایط زندگی واقعا خیلی افتضاحی داشتن. دادگاه‌های واقعا سختی برای قربانیان، خانواده قربانیان بود. هر کدومشون یکی یکی میان توی دادگاه صحبت میکنن، حرف میزنن و از سختی هایی که تحمل کردن جلوی بقیه حرف میزنن. میگن که مثلا ما تمام این چندین ماه یا چندین سالی که از عزیزمون، از بچه‌مون، از داداشمون، از پاره تنمون، از کسی که دوستش داریم، عزیز تو زندگیمون دور بودیم، چقدر بهمون سخت گذشت. نفرتشون رو نسبت به جفری میگن. بعضی ها عصبانی میشن، فحش میدن، بعضی ها فریاد میزنن، بعضی ها گریه میکنن، بعضی ها یه متنی، شعری، چیزی آماده کرده بودن اونو میخونن. خواهر یکی از قربانی ها به اسم ریتا خیلی ویدیوش ترند شد. ریتا میاد توی دادگاه خیلی عصبانی میشه، فریاد میزنه، سعی میکنه به جفری حمله کنه، بهش میگه ببین این ریاکشنیه که یک آدم نرمال وقتی عصبانیه از خودش نشون میده. مثلا منظورش این بود، نه این که بزنی بقیه رو بکشی. یک بخشی از ویدیوشو براتون میذارم ببینین و باز برگردین پیش من. I don't want to ever see my mother have to go through this again. Never, Jeffrey. Jeffrey, I hate you. I hate you. This is out of control. Don't me, Jeffrey. I kill you. God damn it. Look at me. I can kill you. What's your name, fast? I can kill you. در نهایت توی دادگاه‌ها جفری به 15 تا حبس ابد محکوم شد که مجموعش میشد 957 سال. وقتی که محکومیتش رو بهش گفتن، قاضی بهش اجازه داد تا توی دادگاهی که پر از دوربینه یه سخنرانی کوچیک بکنه. بخشی از مصاحبهش رو من میگم براتون. توی مصاحبهش میگه که من میدونم جامعه هرگز نمیتونه منو ببخشه. من میدونم که خانواده های قربانی ها هرگز نمیتونن به خاطر کارهایی که من با عزیزانشون کردم من رو ببخشن. من اشکاشون رو در طی دادگاه دیدم. اگر که میتونستم جونم رو الان میدادم تا عزیزاشون رو برگردونم، اما نمیشه این کار رو کرد و با این کار عزیزاشون بر نمیگردن.
اینم بهتون گفتم دیگه عقب‌تر، دامر خیلی دلش میخواست اعدام بگیره. یعنی همونطوری که به پدرش هم میگفت چقدر حیف شد و یه کاری کنید که اعدام برام بیارن، تمام مدت میگفت که به وکیلش، به بقیه میگفت که چقدر بد که این ایالت حکم اعدام نداره. اما بعد از دادگاهاش قرار بود بره به اوهایو تا اونجا هم به خاطر اولین قتلی که انجام داده، قتل استیون، محاکمه براش اتفاق بیفته. اوهایو امروز مجازات اعدام داره، اما اون زمان که دامر این قتل رو انجام داده بود مجازات اعدام نداشت. یه حبس ابد هم اونجا میگیره. بعد از صدور اون حکمش برمیگرده به ویسکانسین تا مابقی زندگیش رو توی زندان پشت میله ها بگذرونه. اما خب زندانی شدنش هم یک فصل دیگه ای از داستان زندگی جفری دامر بود. میفرستنش به یک زندانی با امنیت حد اکثر. زندگی توی چنین زندانهایی که حد اکثر امنیت رو داره توی آمریکا به خصوص واقعا دشواره. معمولاً افرادی توی این زندانها فرستاده میشن که قتل‌های خیلی شدید انجام دادن، متجاوزین سریالی هستن، اعضای باندها و گروه‌هایی هستن که خلافتشون خیلی بالاه و معمولاً هم همه حکمشون حالتیه که دیگه قرار نیست رنگ آزادی رو ببینن و حبساشون همه حبس ابده. پس قطعاً با وارد شدن به چنین محیط ترسناکی، هر روزی که دامر داره توی زندان میگذرونه جونش داره تهدید میشه. به علاوه این که ما گفتیم اکثر قربانی‌های دامر افراد رنگین پوست، مردای سیاه پوست بودن، توی اون زندانم پر مردهای سیاه پوست بود و به خاطر این خصومت نژادی که با دامر پیدا کرده بودن منتظر یه فرصت بودن تا قیمش کنن. حالا مدیرای زندان با 2 مشکل روبرو بودن. از یه طرف برای جلوگیری از حالا شکایت‌های احتمالی و اینکه فاجعه رسانه‌ای به وجود نیاد و اینا، مجبور بودن که تهدیدهایی که برای جون جفری به وجود میاد، جونش رو تهدید میکنه رو جدی بگیرن. از اون طرف باید این رو هم در نظر میگرفتن که خود جفری هم ممکنه که 1 نفر رو، 2 نفر رو، 3 نفر رو بکشه. بالاخره جفری قاتل سریالی بود که افتاده بود زندان دیگه. یعنی هم بقیه برای جفری خطر حساب می شدن، هم خود جفری برای بقیه میتونست خطر حساب شه. درسته که حالا دامر مدل آدم کشتنش فرق می کرد، مدلی که قربانی هاش رو به قتل می رسوند. اول بهشون قرص خواب می داد، مثلا با تفنگ نمی‌کشتشون، حمله نمی‌کرد بهشون. خیلی نادر پیش اومد که حمله کنه به مثلا چند تا از قربانیاش تو شرایط خاص، اما خب به هر حال چند تا کم نمی‌کنه دیگه. شاید یهو توی زندان بخواد به کسی حمله کنه. واسه همین که حالا داستان درست نشه، جفری برای بقیه داستان درست نکنه یا بقیه واسه جفری داستان درست نکنن، 1 سال اول رو توی زندان به صورت انفرادی زندگی میکرد. تو سلول انفرادی بود، هیچ گونه تماسی با بقیه زندانی ها نداشت. نگهبان ها حق ارتباط برقرار کردن باهاش رو نداشتن، ارتباطشون خیلی با جفری کم بود. فقط برای مثلا غذا هر از گاهی میتونست بیاد بیرون، بعضی وقتا واسه تفریح از سلولش میومد بیرون. این تفریحش هم جوری بود که اون محوطه تفریحی و فضا وقتی خالی بود اجازه میدادن جفری بیاد بره اونجا، حالا مثلا یه هوایی بخوره. یه خبرنگاری به نام نانسی خانومی بود، باهاش مصاحبه میکرد و ازش روزمرش رو توی اون 1 سالی که تو انفرادی بود میپرسه. به نانسی میگه که من معمولاً 6:30 صبح بیدار میشدم، صبحونه میخوردم، بعد دوباره تا بعد از ظهر میخوابیدم، واسه نهار بیدار میشدم، نهارم رو میخوردم، تا حدود ساعت 4 بعد از ظهر میخوابیدم، بعدش شام میخوردم، یه مقدار اجازه داشتم تلویزیون تماشا کنم و بعدش باز میخوابیدم و این روند این روتین تکرار میشد. دامر هم مثل خیلی از زندانیای دیگه توی زندان، اسم زندانش کلمبیا بود، توی زندان کلمبیا اجازه داشت که تلویزیون تماشا کنه و به کتابخونه زندان هم دسترسی داشت. با وجود اینکه میتونست تلویزیون ببینه و به مطالب مختلف دسترسی داشت، میتونست مطالعه داشته باشه،
و حالا خب توی سلول انفرادیش تایمش رو با مطالعه پر کنه. اما خودش میگه که بدترین راه برای گذروندن وقت، گذروندن عمر اینه که آدم توی سلول انفرادی باشه. میگه بدترین نکته راجع به سلول انفرادی این بودش که من نمیتونستم هیچ ارتباط انسانی با کسی داشته باشم. همیشه تنها بودم، هیچ همزبونی، هم صحبتی نداشتم. اما توی یک مصاحبه دیگهش میگه بدترین چیز برای من این نبودش که باز من توی زندان انفرادی تنها افتادم و با هیچکی نمیتونم ارتباط برقرار کنم. بدترین چیز این بودش که من توی یک سلول انفرادی گیر کردم، خودم به علاوه افکار تاریکی که همش توی سرمه، نمیتونم انجامشون بدم. و خب واقعا میشه تصور کرد برای یک آدمی، برای یک شخصیتی مثل جفری دامر داشتن همچین افکاری و عملی نکردنشون بسیار آزاردهنده است. میگه اون زمانی که توی سلول انفرادی بودم خیلی سعی میکردم زیاد به چیزی عمیق فکر نکنم وگرنه شدیداً افسرده میشدم. وقتی ازش میپرسن که الانم احساس افسردگی میکنی، یه جورایی سربسته میگه آره. وقتی ازش میپرسن خب چه چیزی یا چیزهایی باعث افسردگیت شده، توضیح کامل نمیده. نمیگه چه چیزی یا چیزهایی باعث افسردگیشه. نمیگه مثلا به خاطر جدا شدن از خانواده‌ام، به خاطر اینکه اونا مثلا فهمیدن من یک قاتل سریالی ام، من بابت این موضوع ناراحتم، خجالت کشیدم، افسردگی گرفتم. به خاطر اینکه توی جامعه همه دارن بهش مثلا برچسب یک قاتل بیرحم سریالی رو میزنن. مشخص نیست واقعا چه چیزی یا چیزهایی از نظر خودش باعث افسردگی شده بود. حتی بعضیا میگن شاید بالاخره به عقل اومده و به خاطر قتل‌هایی که انجام داده افسرده شده. درسته که خود دامر بارها به رسانه‌ها، به کانال‌های خبری گفته که از قتل‌هایی که انجام داده پشیمونه، اما خب نمیشه خیلی با قطعیت گفت دلیل افسردگیش توی زندان این موضوع بود. بعد از حدود 1 سال حبس انفرادی، جفری دامر الان میتونست که به جمعیت معمولی و عمومی زندان منتقل شه و دیگه توی سلول انفرادی نباشه. مقامات زندان به این نتیجه رسیدن که جفری دیگه تهدیدی برای بقیه زندانی ها نداره و بقیه زندانی ها هم دیگه اونقدر تهدیدی واسه جون جفری نیستن. زمان زیادی گذشته، الان حدود 1 سال شده که جفری اومده به این زندان کلمبیا و دیگه همه یه جورایی فراموش کردن این آدم واسه چی اومده بوده دیگه. به قول معروف آبا از آسیاب افتاده. موقعی که وارد بقیه جمعیت شد توی زندان، بهش یک حالت شغل مانندی دادن، مسئولیت داشت که باید یک بخش‌هایی از یک سری سلول ها رو تمیز می‌کرد. بابت این کار یک پول کمی می‌گرفت و با این پول میتونست مثلا حالا از غذاخوری و یه سری جاها تنقلات و لوازم مورد نیازش رو به مرور پولش رو جمع کنه بخره. اما بعد از اینکه به جمعیت عمومی زندان منتقل شد همچنان خیلی تنها بود. مابقی زندانی ها حالا چه از ترس چه از نفرت دوست نداشتن ارتباطی با شخصی که لقب آدمخوار میلواکی رو داره برقرار کنن. الان چند ماه گذشته جفری قاطی بقیه آدم ها تو زندان داره زندگی میکنه. یکی از بارهایی که یه جا نشسته بودن داشتن تلویزیون میدیدن، یکی از زندانیا با یه دونه از این تیغای دستسازی که توی زندان درست میکنن، یه تیغی رو مثلا به یه قسمت مسواک، به دسته مسواک میزنن، با یه دونه از این تیغای دستساز به جفری حمله میکنه. زخمم برای جفری به وجود میاره. زخم هم عمیق بود اما خب نه اونقدری که جفری در جا بمیره و میتونن نجاتش بدن و به بیمارستان منتقلش کنن. خب این حمله نشون میداد با این که چندین و چند ماه گذشته، 1 سال این آدم تو انفرادی بوده، چند ماه هم الان اومده قاطی جمعیت داره زندگیش رو میگذرونه، هنوز که هنوزه یه سری از زندانی ها فراموش نکردن که این آدم چه قتل فجیعی رو انجام داده. اعضای خانواده‌اش بعد از اینکه رفت زندان به طور منظم باهاش در تماس بودن، از همه بیشتر پدرش و از همه کمتر مادرش. جفری با پدرش، با برادرش مدام تلفنی صحبت میکرد. پدرش به صورت منظم برای ملاقات کردن میومد
به زندان دیدنش. لیونل حالتی بود که خیلی تلاش میکرد پسرش رو درک کنه و میگفت که جف روحش باید نجات پیدا کنه. صحبت از پدرش شد. زندگی لیونل بعد از فهمیدن اینکه پسرش قاتل، متجاوز و آدمخوار سریالیه واقعا عوض شد. همیشه معتقد بود که علم میتونه تمام اسرار زندگی رو توضیح بده و اگرم خاطرتون باشه از ابتدا شخصیتش جوری بود که همش توی علم بود دیگه. اما بعد از اینکه گنده‌کاری جفری رو فهمید که پسرش یه قاتل سریالیه، ایمان مسیحیت خودش رو تقویت کرد. یعنی بیشتر کلیسا میرفت. از اول خب مسیحی بود اما مسیحیت رو خیلی گذاشته بود کنار رو خیلی فالوش نمی کرد. بعد از این اتفاقا مجدد به مسیحیت باور پیدا کرد، سعی کرد بیشتر بره مثلا به کلیسا و اینقدر هر بار می اومد ملاقات جفری از این مسیحیت صحبت می کرد، براش کارت های مختلف می فرستاد، براش بودهای مختلف مسیحیت رو می گفت که این باور مجددش به مسیحیت به جفری هم سرایت پیدا می کنه. هر بار که جفری رو می دید تشویقش میکرد به این که انجیل بخون، توی مراسم‌های مختلفی که مربوط به مسیحیت هست توی زندان شرکت کن. بعد از یه مدت جفری هم میگه که اوکی باشه، منم اتفاقا علاقه پیدا کردم به مسیحیت. حالا واقعا مشخص نیست که جفری که یک عمر ادعا میکرده خدا ناباوره و اصلا از کودکی تنها چیزی که هیچ وقت سراغش نبوده دین و مذهب بوده، الان واقعا گرایش پیدا کرده به مسیحیت، یا اینکه فقط داره اینجوری ادعا میکنه که یه ذره وجهه خودش رو توی زندان و بین آدمهای خارج از زندان خوب کنه. ولی به هر حال چیزی که بقیه ازش میدیدن این بود که توی مراسمای مثلا کلیسای توی زندان شرکت میکرد، مدام اون کتابی که بر انجیل کتابی که برای مسیحیت هست اسمش یادم رفت، مدام انجیل رو مطالعه میکرد و خیلی وقتا با اون مثلا پدر روحانی که میومد مراسم ها رو برگزار کنه برای زندانی های مذهبی با اون صحبت میکرد، سوالهای مختلف رو میپرسید به امید اینکه بتونه پاسخ براشون پیدا کنه. خیلی از مردم باورشون این بود که این گرایش جفری به دین مثل خیلی از افراد دیگه‌ای که توی زندان بود واسش به وجود اومده، چون کاری نداشتن به دین گرایش پیدا کردن یا چون اینجوری میتونن یک وجهه خوبی از خودشون درست کنن. اگر که دوباره فرصت به جفری داده میشد دوباره آدم میکشت. وقتی راجع به این مذهبی شدنش ازش سوال میپرسن میگه که ایمان و این مذهب جدیدی که تو زندگی من اومده به من آرامش و قدرت میده تا با شجاعت با سرنوشت خودم روبرو بشم. حتی یه حرف جالبی میزنه، قتلهاش رو میندازه تقصیر علم و نظریه تکامل. میگه که من چون همیشه فکر میکردم دنیا همینجوری به وجود اومده و همینجوری هم دیگه داره پیش میره قتل انجام دادم، نمیدونستم که در آخر ما باید به یک کسی جوابگو باشیم. اینجاست که آدم میفهمه واقعا حضور دین در جوامع برای بعضی از آدم‌ها لازمه. یعنی بعضی از آدم‌ها حالتی هستن که تا نباشد چوبه تر فرمان نگیرد گاو و خر. حتما باید یک مترسگی براشون تو زندگی وجود داشته باشه، از یه چیزی به اسم خدا، مثلا یه لولویی تو زندگیشون باشه، بترسن از ترس اون چوبه که مثلا تو جهنم میخواد بهشون بره و چوب داغ و سیخ داغ و اینا گناه نکنن. اگه بهشون بگی بابا خدایی نیست، آخرتی نیست، هیچی نیست، انسان باش، آدم باش، میگن نه دیگه مثل جفری ما با آدم بکشیم، اگر آخرتی وجود نداره پس ما هم هر کاری دلمون بخواد میکنیم. بریم با یه شخصیتی آشناشیم به نام کریستوفر اسکارفر. کریستوفر از یه سری از جهات خیلی شبیه جفری دامر بود، از نظر میزان نشون دادن خشونتش، از نظر مشکلات روانی که بهش مبتلا بود و همینطور که توی زندان یک فرد تنها شناخته میشد. حتی قبل از اینکه بیفته زندان، زمانی که توی خیابونها آزادانه واسه خودش زندگی میکرد هم دقیقا مثل جفری آدم تنهایی بود. کریستوفر توی میلواکی بزرگ شده بود و
از همون دوران کودکی با برقراری ارتباط با همسن و سالهای خودش خیلی مشکل داشت. اصلا پسر منظمی نبود. برقراری نظم، حفظ نظم و ترتیب بسیار براش دشوار بود. تا 20 سالگیش زندگیش اصلا به روش خوبی پیش نرفت، وضعیت خوبی نداشت. زندگی شامل خلافهای ریز و درشت بود که اکثر مواقع باعث می شد با قانون به مشکل بخوره. از اون طرف به خاطر کار پیدا کردن همیشه مشکل داشت. مهارت‌های خاصی هم نداشت که حالا همه جا بتونن استخدامش کنن و کلاً زندگیش میکسی بود از سردرگمی، بی‌نظمی. این رو هم بگم کریستوفر به خاطر سالها تبعیضی که روی رنگین پوستا بود و تجربه های بدی که خودش شخصاً داشت به شدت از سفید پوستها نفرت داشت. کریستوفر هم الان توی همون زندانیه که جفری زندانیه. حالا اصلا چی شده که کریستوفر افتاده زندان؟ با یه آقای سفید پوستی درگیر میشه، درگیر لفظی، و توی این درگیری به این آقای سفید پوست میگه آقای هیتلر. خب طبیعتا اون آقا بهش بر میخوره، درگیریشون شدیدتر میشه و در نهایت با شلیک گلوله اون مردو به قتل میرسونه. به سرعت دستگیرش میکنن و به خاطر قتل حکم حبس ابد بهش میدن. فرستاده میشه به زندانی که الان جفری هم همونجاست. از همون ابتدا وقتی از بقیه زندانی ها راجع به جفری دامر میشنوه یک نفرت عمیقی نسبت به جفری پیدا میکنه. دیدش این بود که جفری قاتل سریالیه که افراد سیاه پوست رو تیکه تیکه میکرد و میکشت و بهشون تجاوز میکرد و دامر رو شرورترین آدمی میدونست که تو کل زندگیش دیده. خود دامر هم البته تپه های مختلف رو در زندان فتح می کرد و نمکدون بازی در می آورد. با غذاش سعی می کرد مسخره بازی در بیاره، مثلا غذاش رو یه شکلی می کرد حالت اعضای بدن جلو بقیه زندانی ها اشاره می کرد، خب مثلا به قتلایی که انجام داده، یا غذا می داشت زیر زندانی ها جایی که صندلیشون میخوان بشینن، مثلا یه طرف میشست روی غذا، یا اصولای مسخره بازی که تو دوران دبیرستانش هم در می آورد و بقیه بهش میخندیدن تو زندان هم در می آورد، با این تفاوت که اینجا زیاد کسی بهش نمیخندید. همه حالتی بودن که فازت چیه؟ خودش میگفت چیل باشید، من دارم شوخی میکنم، ولی خب از نظر بقیه زندانی اصلا شوخی جذاب و بانمکی نبود. یا آدمی که 17 تا پسر جوون، مرد جوون رو به قتل رسونده، بدنشون رو خورده، چنین کارهایی با اجسادشون کرده، کمترین کاری که میتونه بکنه اینه که این در دهنو ببنده، نه اینکه شوخی بکنه راجع به قتلاش. بالاخره صبح روز 28 توی نوامبر سال 1994 کریستوفر یک فرصتی پیدا میکنه تا به جفری دامر نشون بده که شوخیات خیلی هم بامزه نیست و من چقدر از تو متنفرم. اون روز صبح قرار بودش که جفری و یک زندانی دیگه به اسم اندرسون یک بخشی از زندان رو که مثلا نزدیک باشگاه زندان و حالت دستشویی همون بود اونجا رو تمیز کنن. اندرسون هم یک شخص سفید پوست بود که 2 سال پیش، یعنی توی سال 92 به قتل همسرش محکوم شده بود و حبس ابد بهش خورده بود. پرونده اندرسون هم اون زمان خیلی ترند شد. شاید روزگاری اگر فرصت بشه پروندهش رو براتون کاور کنم. و کریستوفر از اندرسون هم خیلی بدش می اومد. چرا؟ چون اندرسون وقتی که زنش رو میکشه میندازه گردن یک شخص سیاه پوست دیگه و تا مدتی پلیس ها و همه فکر میکردن که یک شخص سیاه پوست زن اندرسون رو کشته و این در حالی بودش که خودش زنش رو به قتل رسونده بود. برای همین کریستوفر خب از جفری دامر که دلیلش رو گفتم، به این دلیل هم از اندرسون خیلی متنفر بود. اون روز نظافت کریستوفر نبود، اما پلیسی که نگهبانی که توی اون بخش بود بهش میگه که باید بیای و این بخش رو در کنار اندرسون و جفری دامر تمیز کنی. کریستوفر میره اونجا، درگیری بینش به وجود میاد با اندرسون رو به قتل میرسونه. این در حالیه که نگهبان هم توی اون بخش نیست و رفته اونور. بعدش میره نزدیک جفری میشه، بهش میگه تمام چیزهایی که
راجب تو روزنامه ها نوشتن، تمام چیزهایی که راجبت گفتن درسته؟ جفری داره مکس میکنه، میگه که آره. میگه که چرا این کارا رو کردی؟ و جفری میگه اشتباه کردم، پشیمونم. کریستوفر یه وزنه برمیداره، وزنه رو میبره بالا و بارها و بارها میکوبه تو صورت قاتل زنجیره‌ای امروزمون جفری دامر. همینطوری که این ضربه ها رو میزد به جفری میگه با هر ضربه‌ای که بهت میزنم امیدوارم یکی از قربانی هاتو به یاد بیاری. و بعد از این که میبینه جفری افتاده رو زمین، دورش پر خونه، زمین پر خونه، میگه که خدا از من خواست که این کار رو انجام بدم. من مأمور خدا شدم که این 2 نفر رو به قتل برسونم. دامر رو همون روز میبرن به یک بیمارستان محلی، اما دووم نمیاره و در جا تو راه بیمارستان جونش رو از دست میده. اندرسون رو هم میبرن بیمارستان و 2 روز بعد اون هم جونش رو از دست میده. چند ساعت بعد از قتل جفری دامر رسانه‌های دنیا پر میشه از این خبر. یه عده شوکه شده بودن، یه عده از این تعجب کرده بودن که خب جفری دامر اصلا چجوری چند سال تو زندان دووم آورده؟ ما فکر میکردیم زودتر از اینا مرده، زنده مونده تا الان. تعداد بسیار کمی هم با مرگ آدمخوار میلواکی ابراز همدردی کردن. این تعداد کم معمولاً افراد فریکی بودن که واسه جفری نامه میفرستادن، پول میفرستادن، جزو فناش بودن. خانواده قربانی‌ها خیلی خوشحال بودن، حتی یه سریاشون جشن میگیرن، میریزن تو خیابونا، میرقصن بابت اینکه جفری مرده و مرگ دردناکی هم داشته. اما خب خود خانواده جفری هم خیلی ناراحت بودن از اینکه بچهشون رو از دست دادن. جویس توی یک مصاحبه‌ای به یکی از رسانه ها میگه بعد از اینکه قتل پسرش رو میشنوه و خبرش دیگه پخش شده بود، میگه که الان همه خوشحال هستید؟ الان خیالتون راحت شد که تا سرحد مرگ جفری کتک خورد و مرده؟ امیدوارم که این اتفاق برای همه کافی باشه. وقتی که هیاهوی اولیه در رابطه با قتل جفری از بین رفت، تازه مردم شروع کردن به پرسیدن یه سری سوالا مثل این که جفری که قاتل زنجیره‌ای بود و باید انقدر حفاظت‌های سختی ازش میشد که تا آخر عمر توی زندان زنده بمونه، چجوری شد که انقدر راحت یه نفر از زندانیای دیگه تونست بهش حمله کنه و بکشتش؟ نکنه این کار یک توطئه‌ای بوده که توسط خود کارکنای زندان اتفاق افتاده؟ همونطوری که بهتون گفتم کریستوفر اصلا شیفت کاریش اون روز نبود و یک نگهبانی توی زندان میره سراغش، بهش میگه پاشو امروز شیفت کاریته. دقیقاً شیفت کاریش همون موقعی بود که جفری و اون یکی زندانی اندرسون هم بود. ببینید توی زندانهایی با امنیت بالا، زندانهایی که حد اکثر امنیت براشون برنامه ریزی شده، روی همچین بیسی دارن، همچین برنامه‌ای دارن، هرگز زندانی هایی که با هم مشکل دارن رو یه جا برنامه ریزی نمی کنن کنار هم قرار بدن. مثلا اگر ببینن یک زندانی نژاد پرسته، حالا سفید پوسته یا سیاه پوسته نژاد پرسته، هیچ وقت میشه شخص مقابل نمیذارنش. مثلا اگر یک سفید پوست نژاد پرست باشه، هرگز تو برنامه هایی قرارش نمیدن در کنار یه سری سیاه پوست، به خاطر اینکه میدونن ممکنه فاجعه به بار بیاد. اگر 2 زندانی با هم مشکل داشته باشن، برنامه‌های کاریشون رو با هم جوری نمیذارن که این 2 نفر با هم یه جا تنهاشن. و در رابطه با کریستوفر هم همین بود. همه میدونستن کریستوفر از جفری دامر متنفره. چندین و چند بار جلوی بقیه تهدیدش کرده بود. چندین و چند بار جلوی بقیه گفته بود شوخیات خیلی بی‌مزه است، حواست به شوخیات باشه، حالتو میگیرم. نگهبانا هم قبلا قطعا اینو شنیده بودن. و یا همطور اندرسون میدونستن که کریستوفر از سفید پوست ها متنفره. گفتم به خاطر تبعیض‌های نژادی زیادی که براش اتفاق افتاده بود، واقعا به خون سفید پوستا تشنه بود. سوای تمام اینا کریستوفر مشکل روانی داشت. پس منطقیش اینه که اصلا کریستوفر رو کنار جفری و اون یکی زندانی توی یک محیطی تنها نذارن. به علاوه اینکه نگهبان رفته بود، زمانی که کریستوفر به این 2 نفر حمله میکنه، نگهبان اونجا وای نستاده بود. نگهبان وظیفش وایسه
و زمانی که بقیه زندانی‌ها شیفتشونه دارن یک کاری رو انجام میدن نظارت داشته باشه روشون. اما نگهبان اون لحظه اونجا رو ترک کرده بود که حالا بعداً بگه من چه میدونم رفتم اونور بگوزم، رفتم اونور سیگار بکشم، هرچی، و تو 2-3 دقیقه‌ای که نبودم اینا افتادن به جون هم. یه حالتی بود انگار که از داخل خود زندان این برنامه رو ریختن تا جون جفری رو بگیرن. کریستوفر که آلردی یه حبس ابد داشت، به خاطر این 2 قتلم یه حبس ابد دیگه گرفت و همچنان هم زندانه. الان که ما داریم این پرونده رو ریکورد میکنیم 55 سالشه. خب این موضوع هم هرگز مشخص نشد که آیا واقعا تصادفی کریستوفر اون روز با اون 2 نفر یه جا تنها مونده یا کار نگهبانا بود. خود من که باورم اینه نگهبانای زندان این کارو کردن. حالا جواب شما رو، طرز فکر شما رو نمیدونم، برام کامنت بذارید. اما سوال اصلی که پیش میاد، آیا دامر به کریستوفر اجازه داد که بکشتش؟ چون دامر به راحتی میتونست از خودش دفاع کنه. هم از نظر قد و هم وزن هر دوشون توی شرایط یکسانی بودن، به علاوه یک مزیتی که دامر داشت، اونم این که دامر تجربهش توی آدم کشتن خیلی بیشتر از کریستوفر بود و منطقی بخوایم نگاه کنیم به راحتی میتونست جلوی کریستوفر رو بگیره. برخلاف خیلی از قاتلای سریالی که دم مرگشون پرروبازی در میارن یا گریه میکنن یا بارها و بارها و بارها تجدید نظر میزنن تا مثلا حکم اعدامشون به حبس ابد تبدیل شه، جفری همیشه از مرگ استقبال میکرد. مثلا توی دادگاهش یه جا بعد از اعلام حکمش گفت من هرگز آزادی نخواستم، صادقانه بگم من خودم برای خودم مرگ میخواستم و نمیدونم چرا حکمی که بهم دادن حبس ابد و زندگی کردنه. یا یه جای دیگه مثلا توی یک مصاحبه دیگه میگه من همیشه افکار خودکشی دارم اما توانش رو نداشتم که انجامش بدم. شکی هم نیست که من مستحق مجازات اعدام هستم، اما خب شانس من توی این ایالت مجازات اعدام نداریم. چیزی که من سزاوارشم مرگه. حتی توی یکی از تماس‌های تلفنی با مادرش جویس بعد از اون حادثه‌ای که یه نفر بهش حمله کرده بود و زنده موند، به گلوش گفتن با یه تیغ دستسازی ضربه زد. با اینکه جویس خیلی نگران بود که وای حالت خوبه، بیشتر مراقب باش، مثلا برو توی سلول انفرادی و این حرفا، میگه که تنها چیزی که اون روز جفری اصلا تو تماس با من نگرانش نبود اهمیت دادن به جون خودش بود. حالتی بود که اصلا براش مهم نیست زنده بمونه یا بمیره. اما نکته اینه دامری که رنگین پوستا رو مورد هدف قرار میداد توسط یک رنگین پوست به قتل رسید. مهم نیست که یک شخص چقدر شرور یا خطرناکه، همیشه یک نفر شرورتر و خطرناکتر در صف انتظاره. دامر یک کوسه بود توی خیابون، اما وقتی به زندان رسید تبدیل به ماهی قرمز شد. ما قاتلای سریالی تا قبل جفری دامر خیلی داشتیم. خیلی با هم بررسی کردیم. قاتلینی که قربانی‌های خیلی زیادتری از جفری دامر داشتن. اما چرا جفری هنوز هم که هنوزه جزو 5 نفر اول توی لیست بدنامترین قاتلان سریالی قرار داره؟ این سوالی بود که من همیشه راجع به پرونده جفری دامر داشتم و بیایید تا جوابش رو بهتون بگم. اولین دلیلش آزمایش‌های بیرحمانه و عجیبی بود که دامر روی قربانیاش انجام میداد. آزمایش‌ها یا کارهایی که دلش میخواست امتحان کنه تا ببینه چه جوری میتونه اجساد قربانی‌ها رو از بین ببره. روشی که تیکه تیکه‌شون میکرد، از اسید استفاده میکرد و شنیدن تمام این جزئیات واقعا مردم رو شوکه میکنه. تعداد کمی از قاتل‌های زنجیره‌ای همچین کارهای افتضاحی رو با بدن قربانیانشون بعد از قتل انجام میدن و واقعا هم اگر عمیقاً بخوایم به کارهای جفری دامر فکر کنیم میبینیم خیلی نفرت انگیزه. انگار یه صحنه نفرت انگیزیه که از دل یک فیلم بسیار ترسناک اومده بیرون. انگار نه انگار که این چیزایی که ما راجع به جنایتاش شنیدیم حقیقت داره. دلیل دوم میزان بیرحم بودنش و زشت بودن قتلهاش
در کنار ظاهر و رفتار و شخصیت نرمال و دلپذیر و معمولیش بود. این دوتا موضوع خیلی با هم در تضاد بودن. یعنی هر کس که از بیرون جفری رو میدید که خب یک مردیه، یک پسریه با ظاهر کاملا آمریکایی، یک شخصیت خیلی مؤدب، رفتار مؤدب، سرش تو کار خودشه، همسایه خوبیه، شاگرد خوبیه، کارکن خوبیه، بی‌حاشیه است. اما توی خونهش این آدم یک قاتل واقعا خبیث و وحشی بود که هر چیزی که به عقل یک انسان میتونه برسه و به عقلش میرسید روی قربانیاش انجام میداد. مورد سوم اینه که بعد از اینکه دامر دستگیر شد، تعداد خیلی زیادی، بارهای خیلی زیادی با روزنامه نگارهای مختلف، مجله های مختلف، افراد مختلف مصاحبه انجام داد. تصویرهای زیادی از دامر موجوده و خب وقتی که از یک قاتل مصاحبه و ویدیو و اینجور چیزا بیشتر در دسترس باشه، به هر حال شهرتش هم بیشتر میشه دیگه. این برای مردم چیز جالبی بود. هنوز که هنوزه. ما قاتلینی داریم، مثلا اچ هولمز رو چند ماه پیش کاور کردم، قتلاش واقعا فجیع بود، ولی خب چون مال دهه 80 بود، قرن 18 بود، خیلی ازش رکوردی وجود نداشت، ویدیو اصلا ازش وجود نداشت و خب مردم تصویری ندارن. حتی من وقتی میخواستم پرونده رو براتون کاور کنم، از واسه تصاویرش از AI کمک گرفتم که بتونم به شما تصاویر بیشتری بدم، بتونید راحت‌تر صحنه سازی کنید. ولی خب جفری دامر خودش سرمو رو گنده جلوی تمام دوربینا نشسته حرف میزنه، اینا همه شهرتش رو بیشتر میکنه دیگه. مورد چهارم، پایان زندگی این قاتل هم عجیب بود. انگار از دل یک کتاب اومده بیرون. حالتی نبود که حالا مثلا بیفته زندان و بعد بمیره. خیلی از قاتلای زنجیره‌ای سالها توی صف اعدام میمونن، در نهایت اعدام میشن. خیلی از قاتلهای زنجیره‌ای دیگه که مثلا حبس ابد دارن، به خاطر کهولت سن یا حالا سایر دلایل طبیعی جون خودشون رو از دست میدن. مرگ جفری دامر واقعا عجیب بود. هم مثل قتلهای خودش خشن بود و هم خیلی یهویی و ناگهانی اتفاق افتاد. اما بعد از مرگش هم قرار نبود این آدم یک فصل پایانی برای مردم داشته باشه. بعد از مرگش هم دوباره جفری دامر شد تیتر اول اخبارها، روزنامه ها، مجله ها و خانواده قربانی ها مجبور بودن باز هم هر جایی که میرن قیافه این آدم رو، اخبارش رو توی تلویزیون ببینن، روی مجله ها ببینن و دوباره تمام اون خاطرات وحشتناکی که سالهاست فراموش کردن براشون زنده شه. جفری با وجود این که مرده بود، داستانش از زندگی آدم‌ها نمی رفت بیرون و خب این خودش چیز عجیبی بود. حالا برسیم به این سوال که آیا جفری دامر قاتل به دنیا اومده؟ خب اول از همه این که ما واقعا جواب 100% به این سوال نمیتونیم بدیم، اما یک سری احتمالات رو میتونیم با هم بررسی کنیم. پدر جفری، لیونل، خیلی باورش این بودش که جویس توی دوران بارداری جفری قرص‌های زیادی رو مصرف می‌کرد، قرص‌هایی که پزشک بهش داده بود، اما خب نباید این قرص‌ها رو می‌خورد و ساید افکت داشته روی جفری. وقتی جفری به دنیا اومده با چنین مشکلاتی به دنیا اومده و اینا همه دست به دست هم داده و در نهایت این آدم رو در مسیر یک قاتل سریالی شدن پیش برده. که خب حالا میگیم این حرف درسته که خیلی وقتها وقتی یک مادر در دوران بارداریش یه سری از قرص‌ها رو مصرف کنه ممکنه که بله روی جنین، روی بچهش ساید افکت داشته باشه، اما باز چیزی که این نظریه رو یک مقدار میتونه نقض کنه اینه که هزاران هزار، میلیون ها میلیون زن دیگه توسط دکتر همچین قرص‌هایی بهشون تجویز شده بود تو همون زمانی که جویس جفری رو باردار بود. این قرص‌ها رو داشتن زیر نظر دکتر می‌خوردن، حتی شاید دوزهای بیشتر، سنگین‌تر، و هیچ کدوم از بچه‌هاشون تبدیل نشدن به قاتل زنجیره‌ای. چرا فقط جفری اینجوری شده اگر این ساید افکت قرص‌ها بوده؟ یادتونه توی پارت 1 بهتون گفتم یه روانشناسی میگه یک سگانه‌ای وجود داره به نام سگانه مکدانلد که شامل
شب‌ادراری، آتیش زدن و ظلم به حیوانات؟ جفری هیچ کدوم از این ستا رو نداشت. درسته که جفری توی سنین پایین از بازی با حیوانای مرده لذت می برد. اما هیچ نشونه، هیچ خاطره، هیچ چیزی وجود نداره که جفری این حیوانا رو بگیره، بکشه، زجرشون بده یا مثلا از حیوانای خونگی سوء استفاده کنه و از این زجر لذت ببره. اون چیزی که برای جفری جالب بود میرفت سراغ جسد حیوانها، اجزای داخلی بدنشون بود، به خاطر همون گرایشش که عقب‌تر بهتون گفتم. با اینکه مادر و پدر جفری تمام مدت با هم دعوا داشتن، شب‌ادراری نداشت. هیچ وقت در زندگیش تلاش نکرده بود جایی رو آتیش بزنه و کلاً این سگانه از جفری کاملاً جدا بود. وقتی صحبت از جفری دامر میشه، خیلی شبیه به مشخصات تد باندی و جان وین گیسیه. حتی جالبه بدونید دقیقاً همون روزی که جفری داشت غسل تعمید میشد، همون روز هم جان وین گیسی با سم اعدام شد. یا مثلا یه چیز جالب دیگه، جان سال 78 آخرین قتلش رو انجام داد و دستگیر شد و جفری سال 78 اولین قتلش رو آغاز کرد. هر دوتاشون هم توی سال 94 مردن. از شباهت‌های بیشتر جان وین گیسی و جفری دامر بهتون بگم. این بودش که هر دوشون دوست داشتن روی قربانی‌هاشون کنترل کامل داشته باشن. کنترلگری روی قربانی، همجنسگرا بودن و انتخاب قربانی‌های مرد و مورد بعدی نگه داشتن قربانی‌ها توی محل زندگیشون. اما خب تفاوت‌هایی هم داشتن. جان وین گیسی خیلی پرحرف و گستاخ بود. جفری خیلی شای و کم حرف بود. و خب جنایت‌های جفری به مراتب وحشتناکتر از جان بود. اما تعداد قربانی‌های جان بیشتر از جفری بود. جفری دامر شاید یکی از بی‌ادعاترین قاتلای زنجیره‌ای باشه. ظاهر متواضعی که داشت به شدت با جنایات هولناکی که مرتکب شده بود در تضاد بود. به ویژه کارهایی که بعد از گرفتن جون قربانیا با بدناشون میکرد. هیچ تابویی برای جفری دامر وجود نداشت. هیچ چیزی براش ممنوع نبود. هر کاری رو که دلش میخواست باید انجام میداد. هر فکری که تو سرش میومد تا امیال غیر طبیعیشو ارضا کنه باید میکرد. اما هنوز باهاتون کار دارم و پرونده تموم نشده. خب ما تا اینجا راجع به جفری صحبت کردیم. اما از اینجا به بعد چی سر خانواده جفری میاد؟ اول از پدرش شروع کنیم و این رو بهتون بگم. جفری یه پاشو گذاشت اینور، یه پاشو گذاشت اونور و رید تو زندگی تمام اعضای خانواده‌اش تو بیانست. با اینکه حال خودش مرد ولی بدبختیش واسه خانواده‌اش موند. از پدرش شروع کنیم. پدرش کلا شیمی و بوسید گذاشت کنار. یعنی از حرفه شیمی خودش رو بازنشسته کرد و حالتی بود که دیگه بیشتر میخواست تو خونه باشه و حالا یه کتابی بنویسه و اصلا تو پابلیک، تو جمعیت قرار نگیره. میره به یه منطقه روستایی توی اوهایو، مطالعاتش رو راجع به سلامت روان بیشتر میکنه، تلاش میکنه که خودش رو آگاه تر کنه. در رابطه با تجربیات خودش کم و بیش با مثلا حالا خبرنگاری های مختلف و اینا حرف میزنه. لیونل خیلی خودش رو سرزنش میکرد. میگفتش که من کسی بودم که به جفری آموزش دادم چطوری بدن حیوونا رو تشریح کنه، چطوری گوشتشون رو از استخونشون جدا کنه و توی اسید حل کنه. حتی توی یک کتابی که خودش نوشته چند جاش اشاره کرده که منم وقتی نوجوان بودم بارها و بارها مثل جفری به قتل فکر می کردم و جفری این افکار رو، این طرز فکرها رو از من به ارث برده. به خاطر میزان زیاد فشار روانی که روش بود بعد از اینکه جفری دستگیر شد و بعد از حالا حتی مرگ بچهش، درسته که بچهش قاتل سریالی بود اما هم مادرش هم پدرش بالاخره جفری رو دوست داشتن دیگه. مشکلات سلامتی مختلف براش به وجود اومد، مثل مشکلات قلبی و آلزایمر.
شری همسر دومش زن خوبی بود، خیلی تلاش کرده بود که توی تمام مراحل زندگی کنار لیونل باشه، اما در نهایت چند سال بعد از قتل‌های جفری دامر دیگه نمیکشه و جدا میشه. دلایل طلاقشون، دلایل اینکه شری لیونل رو طلاق داد چیا بود؟ اولیش مسائل عاطفی بود. خب هر جا میرفت همش خبرنگارا دنبالش میکردن و خیلی فشار عاطفی روانی روی شری واقعا داشت به وجود می اومد. مورد دوم همین موضوع مثلا نظارت عمومی بود. هیچ حریم خصوصی دیگه براشون وجود نداشت. هر جا میرفت اسمش رو میگفت، همه میگفتن از خانواده جفری دامر، همون که قاتل سریالیه فلان. هیچ کاری نمیتونست بکنه. هر جا میرفت همیشه یه خبرنگاری دنبالش بود و زندگی واقعا براش سخت شده بود. میگفت من هیچ حریم خصوصی نداشتم. مورد بعدی رفتار خود لیونل بود. لیونل یه حالتی شده بود که تمام مدت فقط غم و اندوه و گناه کنارش بود. تمام مدت خودش رو سرزنش میکرد به خاطر کارهایی که جفری کرده. میگفت تقصیر منه و تا یه حدی شری میتونست لیونل رو به عنوان همسر و پارتنر آروم کنه دیگه. از یه جایی به بعد دیگه از دستش خارج بود. بعد از گذر چند سال شری میبینه که دیگه نمیکشه. نمیتونه شرایط رو مدیریت کنه و تا کی باید شرمندگی و سرفکندگی اینو داشته باشه که با مردی که ازدواج کرده بچهش قاتل سریالی از آب در اومده. پس در نهایت از لیونل جدا میشه و طلاق میگیرن از هم. بعد از طلاقش خیلی تلاش میکنه که زندگی خصوصیش رو حفظ کنه. اطلاعات خیلی کمی راجع به زندگی بعد از طلاقش در دسترس عموم هست. من نتونستم چیز زیادی پیدا کنم. این طلاق برای لیونل خیلی سخت بود، اما خب چاره ای نداشت، باید با شرایط کنار می اومد. چند وقت بعدش لیونل با یک خانم دیگه ای ازدواج میکنه. اخبار خیلی خاصی راجع به زندگیش با اون خانم وجود نداره و در نهایت توی 7 مارس 2022 لیونل توی سن 86 سالگی از دنیا میره. بریم سراغ جویس، مادر جفری. مادر جفری، جویس، از طریق گزارش‌های رسانه‌ای از جنایات پسرش مطلع شد. اوایلش خیلی توی حالت انکار بود. میگفت نه بابا اینطوری نیست، دارن دروغ میگن، اغراق آمیز این مطالب. اما از یه جایی به بعد میبینه که نمیتونه منکر این موضوع شه که پسرش یک قاتل سریالیه. این موضوع خیلی براش سنگین بود. تلاش میکنه یه بار خودکشی کنه اما موفق نمیشه. زمانی که جفری هنوز زنده بود و توی زندان بود، جویس تلاش میکنه جونش رو بگیره اما موفق نمیشه. بعد از یه مدت شروع میکنه به عذرخواهی کردن از خانواده قربانی ها. حالتی که هم یک مقدار شرمندگی خودش رو کمتر کنه، هم عذاب وجدانش کمتر شه. جویس بعد از طلاق از لیونل تونسته بود قرصای اعصاب رو ترک کنه و زندگی خوبی رو برای خودش درست کنه. شغل خوبی به دست آورده بود، حقوق خوبی میگرفت، دیگه قرص اعصاب نمیخورد. همه چیز تو زندگیش رو به راه بود تا اینکه قتل‌های جفری افشا میشه و دوباره زندگی جویس به هم میخوره. میره به یک مکان خیلی خلوت نقل مکان میکنه توی یک شهر خیلی کوچیک و تا دوران میانسالیش تمام مدت با افسردگی، اضطراب و خیلی از مشکلات روانی دیگه داشت دست و پنجه نرم میکرد. در نهایت هم توی سال 2000 در حالی که فقط 64 سالش بود جونش رو از دست میده. 22 سال زودتر از لیونل. و آخرین نفر برادرش دیوید. دیوید زمانی که دامر توی زندان بود زیاد میرفت بهش سر میزد، اما بعد از مرگ دامر فامیلیش رو تغییر داد. از دیوید دامر به دیوید وب تغییر داد. میخواست از اون نام خانوادگی دامر دیگه کلن فاصله بگیره برای اینکه یک شروع دوباره‌ای داشته باشه. برای اینکه خب هر جا میرفت حالتی بود که همه میگفتن تو داداش اون قاتل سریالیه‌ای. به یک جای جدیدی منتقل میشه
رسانه ها خیلی زمان دنبالش بودن، حالتی که ببینیم تو هم داداشونی، نکنه تو هم مثلا دیوونه‌ای، نکنه تو هم قاتلی، مگه میشه تو داداشش باشی و کاملا رفتار و اخلاقت متفاوت باشه. در حال حاضر ازدواج کرده، چند تا فرزند داره، توی ویرجینیا داره زندگی میکنه، به عنوان متخصص فناوری اطلاعات مشغول به کاره. خیلی تلاش کرده که زندگی خصوصیش رو بتونه حفظ کنه، از رسانه ها و خبرنگارها دور باشه، از هر گونه بحثی که مربوط به برادرشه دوری میکنه. البته توی چند تا مصاحبه و مستند شرکت کرده، ولی خب خیلی کوتاه و واقعا میشه گفت با اکراه. جفری نه تنها جون 17 نفر رو به بدترین شکل گرفت، بلکه زندگی خانواده تمام قربانی ها رو هم برای همیشه تغییر داد. زندگی اونا رو هم خراب کرد. همسایه هایی که توی اون ساختمون زندگی میکردن با تراماهای خیلی شدیدی دست و پنجه نرم کردن. زندگی اونا هم خیلی تغییر کرد. دونستن این که شما در یک ساختمونی زندگی میکردی که یک قاتل سریالی بود، فشار روانی واقعا زیادی داره. و از همه بدتر زندگی مادر و پدر و برادرش رو هم برای همیشه تغییر داد، برای همیشه عوض کرد. مادر و پدری که از هم جدا شدن تا یک زندگی بهتری رو داشته باشن و فقط بعد از قتل‌های جفری مسیرشون رو به یک سیاه چاله اگه بگم رفت. حتی برادرش هم که الان داره زندگی میکنه همینطور. درسته که تا حد زیادی قتل‌های جفری دامر فراموش شده، اما بیایید صادق باشیم. آدمیزاد کرمکیه، کرموه. مگه میشه به برادرش تیکه نندازن؟ مگه میشه اذیتش نکنن؟ مگه میشه وقتی میخواد یه جا مثلا برای یک شغلی کاری چیزی اپلای کنه این موضوع رو مد نظر قرار ندن؟ قطعاً تأثیر گذاشته توی زندگیش. این رو هم بگم، اون ساختمونی که جفری داخلش زندگی میکرد و خراب کردن. قرار بود که به نام قربانی ها یک پارکی برای یاد بود بسازن، اما هرگز هیچ پارکی ساخته نشد. پس ما خودمون بریم تا یاد 17 تا قربانی در این پرونده رو زنده نگه داریم با چند ثانیه صحبت کردن راجبشون. 17 جان با ارزش با بدترین روش‌های ممکن گرفته شد به دست جفری دامر. ما توی این 4 تا پارت تلاش کردیم که یادشون رو فراموش نکنیم و از درد و رنجی که خانواده هاشون متحمل شدن حرف بزنیم. کمترین کاری که میتونیم انجام بدیم، یاد تک تکشون زنده و گرامی. به پایان پارت 4 و آخرین پارت از قتل‌های سریالی جفری دامر رسیدیم. اگر تا اینجا با من همراه هستید واقعا دمتون گرم. خیلی باحالید که هر 4 تا پارت رو با صبر و حوصله با من اومدید جلو، با هم قدم به قدم خیلی از چیزها رو بررسی کردیم. واقعیت اینه پرونده جفری خیلی وسیع تر از این بود که من حتی توی 4 تا پارت بگم. شاید میتونستم تا 6 تا پارت هم ادامهش بدم، اما دروغ چرا؟ از نظر منتالی خودم نمیکشیدم. پرونده بسیار سنگینی بود. اگر بگم تا به امروز سنگین ترین کیسیه که کار کردم درست گفتم. فکر میکردم تا قبل از پرونده جفری دامر جان وین گیسی یکی از سنگین ترین کیس هاییه که با هم مرور کردیم، اما الان دیگه جفری رکورد داره و کیس واقعا سنگینی بود. برای همین تلاش کردم همه چیز رو خیلی مختصر، خلاصه و مفید در اختیارتون بذارم، چیزی رو هم سانسور نکنم، از قلم نندازم. نظرتون رو برای من بنویسید. قطعاً که خیلیاتون در رابطه با قتل‌های جفری دامر شنیده بودید، خونده بودید. اگر که فن ترو کرایم باشید امکان نداره اسمش رو نشنیده باشید، اما دوست دارم ببینم که این مفصلی راجبش میدونستید. نظرتون راجب این پرونده چیه؟ راجب زندگی جفری چیه؟ سوالی که برای خیلی ها پیش میاد، هنوز هم خیلی ها این سوال ها رو دارن که آیا جفری اینسین بود؟ شما چی فکر میکنید؟ فکر میکنید که جفری توی چه لولی از اون پوینت روانی بود؟ فکر میکنید که آگاهی داشت به قتل‌هاش؟ فکر میکنید که از ابتدا کلاً مغزش مشکل داشت؟ این رو هم بگم، مغزش رو هم جدا میکنن که آزمایش انجام بدن.
اما چیز خاصی پیدا نمی‌کنن. جان وین گیسی هم همینطور، مغز جانم در میارن که بررسی کنن و بعد از کلی بررسی میبینن هیچ چیز عجیبی توی مغزش نبود. به هر حال میام که کامنتاتون رو بخونم، یک مقدار استراحت کنم یه چند روز. البته باز به زودی با یک پرونده میام سراغتونم، خب پرونده سبکتر. جفری خیلی این 4 روز واقعا انرژی من رو گرفت برای ریکورد کردن. اگر که پرونده های جنایی رو دوست دارید و چنل رو هنوز سابسکرایب نکردید، دیر نشده، میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید. من خیلی خوشحال میشم. هر چقدر جمعمون بزرگتر شه من انرژیم بیشتره. مواظب خودتون باشید. به زودی با پرونده جدید و خب یک مقداری سبکتر میام سراغتون. فعلا بدرود.